واقعا کیف کردیم از مهمون نوازی این عراقی‌ها، معاشرت باهاشون. خلاصه اصلا خیلی مهربونه. واقعا با اخلاق و محبتشون خیلی حال کردیم. یعنی هر چی بگم کم گفتم. حسابی مجذوب شدم، تحت تاثیر قرار گرفتیم. واقعا فرهنگ غنی دارن. یعنی هر جوری که نگاه می‌کنی می‌بینی که این مردم با این همه سختی و این همه ستمی که کشیدن، انقدر خوش اخلاق، انقدر محترم، انقدر غیر نژاد پرست، اصلا واقعا فوق‌العاده‌ان. تحسینشون می‌کنم. تجربهمون عالی بوده. میدونیم که تو دهه‌های اخیر چه شرایط سختی و پشت سر گذاشته، چه جنگ‌هایی که برای عراق پیش اومده، چه بمبگذاری‌های داعش و القاعده و حالا می‌خوایم بریم ببینیم که الان توی سال 2024 این شهر به کجا رسیده، بازسازی و ترمیمش به چه شکلی انجام شده، امنیت چجوریه و مردم الان دارن چجوری زندگی می‌کنن. واقعا یکی از باشکوه‌ترین و مهمترین تاریخ‌های تمام کشورهای دنیا رو داره. و به روایتی میگن اولین تمدن کل بشر از همینجا شروع شده. توی بین النهرین هستیم و میگن که تمدن از اینجا شروع شده، ولی تعبیرهای زیادی هست درباره این موضوع. میدونم که خیلیاتون الان اومده تو ذهنتون که میگین مگه ایران اولین تمدن نیست. باید بریم راجع به این موضوع حسابی صحبت کنیم. این کشور رو که واقعا بخش خیلی مهمی از تاریخ دنیا هست و با هم دیگه ببینیم. در کردستان عراق هستیم، شهر اربیل، و اینجا خیلی حس و حال وطن رو داره، مخصوصا با این گلای نرگسی که تازه از اینجا گرفتیم. من که حسابی احساساتی شدم با ورود به این شهر. واقعا منو یاد ایران میندازه. و قراره توی این ولاگ ببرمتون به طبیعت زیبای کردستان. نوروز توی کردستان عراق مراسم بزرگ و خیلی مهمی هستش و حتی تو کل کشور عراق نوروز یه تعطیلی رسمی حساب میشه. افسانه‌ای دارن که میگن داستان ضحاک و کاوه آهنگر اینجا اتفاق افتاده. توی این ولاگ قراره که راه بریم توی قسمت‌های مختلف تاریخ، بریم تک تک دوره‌های مختلف تاریخ رو توی این کشور ببینیم، از اوایل تمدن گرفته تا امپراتوری‌های بزرگ و همچنین بعدش که اسلام میاد، بریم این لایه‌های مختلف تاریخ رو با هم دیگه ببینیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن که ولاگ‌های بعدی رو از دست ندین. من نیکا هستم، من حسین، از کانال پرشین اکسپلوررز. اومدیم وارد شدیم، ویزا آن ارایوال هم گرفتیم و ایشون راهنمامونه. ابراهیم. های ابراهیم، سلام علیکم. و علیکم السلام. Welcome to Iraq. Nice to meet you. قراره که کلی باش گپ بزنیم توی این سفر و اطلاعات خوب بهمون بده و کل عراق و حالا کلش که نه، جایی که قراره بگردیم و ایشون میبرتمون. خیلی هیجان داریم. هم رود دجله که از وسط بغداد رد میشه. الان روی پل شهدا وایسادیم که بغداد قدیم و به بغداد جدید وصل میکنه. الان اون طرفی که میبینیم بغداد، یعنی شهر بغداد بوده قبل از سال 1960، کلش اون طرف بوده. بغداد مال زمانی که عثمانی‌ها بودن اونجا کلی ساخت و ساز کردن. اون ساختمونی که بغل این برج ساعت پشت اون درخت‌ها میبینید، اون تمامش سبک عثمانیه و ساختمون ارتش بوده. بعد از اینکه عثمانی‌ها شکست میخورن و انگلیسی‌ها اومدن اینجا رو یه مدت تحت کنترل داشتن، این برج ساعت انگلیسی‌ها میسازن. یه سری از معماریایی که توی این بغداد قدیم می‌بینیم مربوط به زمانیه که انگلیسی‌ها اونجا بودن. از اون طرف تا اونجایی که اونجا می‌بینیم تمامش ساختمونایی هست که هم توی دوران عثمانی ساخته شده، هم توی دوران تسلط انگلیسی‌ها ساخته شده، هم یه تعداد زیادیش هم مال دورانیه که بعدش عراق مستقل میشه و سلطنت هاشمی‌ها اینجا بوده. تمام این دوران مربوط به این طرف بغداد قدیمه که الان می‌خوایم بریم تو خیابون المتنبیش قدم بزنیم که یه بازار قدیمیه اونجا قرار داره. و حالا این طرفش که بغداد جدیده، اینا همه از سال 1960 به بعد که جمهوری تشکیل شد، اینجا انقلاب شد و جمهوری شد، اومدن اون طرف شروع کردن به شهرسازی و به خاطر همین الان هم سکونت اصلی اون طرفه، توی بغداد جدیده و بغداد قدیم دیگه الان تو اینجا هم سکونت هست، ولی خیلی‌ها تو اون زمان از این طرف رفتن اون طرف و اینور کلی بازار و مدارس و نمیدونم یه سری ساختمان‌های اداری برای کارهای این مدلی بیشتر توی قسمت بغداد قدیم هنوز حضور داره و همچنین خب سکونت هم هنوز هست.
الان یه بازار مال دوران عثمانی که بهش میگن سارای و هنوزم به عنوان بازار داره استفاده میشه. سبکش کاملا سبک اون قدیمی عثمانیه. چه باحال چایی همینجوری گذاشتن. چی گرفتی؟ زمینی با طعم مرغ. به به. کنار این کافی شاپ خیلی معروفشونه، میگه 120 سال قدمت داره، 120 سال تو این حوزه داره فعالیت میکنه و کافی شاپ خیلی قدیمیه. چی داره؟ سلام علیکم. کافه خیلی قدیمی و سنتی. خب همین الان ما فهمیدیم که این کافی شاپی که توش اومدیم قدیمی ترین کافی شاپ کل عراق و 120 سال بالای 120 سال قدمت داره. اسم کافی شاپش هم هست شابندان که حالا بیرونش رفتیم یه ویدیو ازش میگیریم. عکسی که اونجا می‌بینیم مؤسس این کافه است. یه چیز مهم که راجع به این خیابون باید بگم اینه که توی سال 2007 که بمبگذاری‌های القاعده تو اوج خودش بود، کل این خیابون رو ترکونده بودن، خراب کرده بودن. حتی صاحب اون کافی شاپی که الان توش بودیم 4 تا از فرزنداشو توی این حمله از دست داده بوده. بعد از سال 2007 این خیابون زیبا رو با همون سبک قدیمی خودش با همون حس و حال بازسازی کردن. خیلی این داستان غم انگیز ولی واقعا جالبیه. راهنما میگفت که دلمه‌های عراق خیلی خوشمزه است و خیلی هم معروفه. یکی از معروف‌ترین غذاهای عراقه. حتی تو خیابون هم همجوری به صورت دستفروش میفروشن. این شهر قدیم بغداد امروزه دیگه همش شده محل کسب و کارهای مختلف. هر گوشه شهر یک کسب و کار خاصی تمرکز داره اونجا و تمام این ساختمانایی که در قدیم توش زندگی میکردن الان بیشتر شده حالت انبار برای نگه داشتن وسایل این کسب و کارا. راهنمامون میگفت الان فقط حدود 10% جمعیت بغداد توی این سمت قدیمی شهر زندگی میکنن و بقیه توی سمت جدیدن. الان این قسمتی که اومدیم مثلا قسمت کسب و کارهای لوازم مو و سلمونی و اینجور چیزا خیلی رایجه و تو هر کدوم از این مغازه‌ها که نگاه کنی یه سری لوازم بهداشتی و لوازم تقویت مو و اینجور چیزا میتونی پیدا کنی. این مغازه حاج زباله که اینجا میبینید قدیمی ترین آب میوه فروشی اینجاست. بالای 125 سال قدمت داره. بریم داخلش هم ببینیم. گفتش که تمام رئیس جمهورای اینجا توی عراق به این آب میوه فروشی اومدن و از اینجا آب میوه گرفتن. کلی هم عکسای مختلف، احتمالاً همون عکسای آدمای معروفی هم که اومدن اینجا رو روی این دیوار گذاشته. یه چیز برگریزون که راجع به اسم صاحب اینجا الان فهمیدم اینه که اسمش زباله بود که ما گفتیم که چه اسم عجیبی داره، فکر کردیم اتفاقی شبیه زباله فارسیه، فهمیدیم که واقعا اینجا هم به معنی همون زباله است و طرف مامانش به خاطر اینکه 4 تا از فرزنداش مرده بودن پنجمیش برای
اینکه نمیره یه اسم زشت روش گذاشته که مثلا چشم نخوره و سالم بمونه. چه ربطی داره؟ و به خاطر این واقعا طرف اسمش زباله بوده. و یه چیز جالب اینجاست که اینجا بالای 100 ساله که فقط داره آب انگور و آب انار میفروشه و با این حال انقدر معروفه و انقدر خوب کارش گرفته. یعنی بهترین مثاله برای این پدیده‌ای که وقتی انحصاری وارد یه دونه حرفه خاص میشی انقدر میتونی توش پیشرفت کنی تا اینکه مثلا بخوای چندین حرفه و چندین محصول مختلف رو مثلا داشته باشی. اون می‌خوایم پولو بدیم نمیگیرن. این کلا فرهنگ عراقی‌ها اینه که خیلی مهمون نوازن. هر چی می‌خوای پرداخت کنی. من خودمو کشتم میگم بابا شکرم جزیل. کلا خیلی مهمون نوازن و قبلا هم من دیده بودم آدمای زیادی اینو گفته بودن که اینجا مثلا خارجی میبینن مهمون میبینن نمیذارن پرداخت کنی، بعدم فرقی نداره ایرانی باشی آمریکایی باشی نمیدونم چینی باشی کلا مهمون نوازن. ابو جعفر منصور میگن که بنیانگذار بغداد اینه که یکی از سلطان‌های سلسله عباسی. تحت النجوم نرقص نغني ليالينا فرحة دون ضمني dans la rue des rêves sans fin. اینجا الان ترافیک بغداد رو می‌بینیم که میگه همیشه همینقدر شلوغ و پر ترافیک 10 میلیون جمعیت داره، ولی خب از یه لحاظ جذابش میکنه که همیشه اینجا زنده است و پر انرژی. وزارت عدل همون وزارت قوه قضاییه، وزارت قضاییشون میگه این قسمت بغداد که اسمش از خیابون حیفا سبک شوروی طراحی شده. میگه بعد از اینکه تو سال 60 جمهوری عراق تشکیل شد، یعنی انقلاب شد و جمهوری تشکیل شد، شروع کردن این سبک رو استفاده کردن. قبلش بیشتر سبکای اروپایی و فرانسوی و اینا خیلی رایج بود. اینم میدون آزادی شهر بغداد که زمانی که از پادشاهی به جمهوری تغییر دادن اینو ساختن. الان رسیدیم به شهر تیسفون، پایتخت امپراتوری ساسانی که امروزه اسمش شده مدائن. No, we arrived. چه زمانی رسیدیم اینجا، عجب غروبیه. رهبه چقدر پرنده داره دورش میچرخه. اینم از تنها اثر باقی مونده توی کل عراق از دورانی که امپراتوری‌های ایرانی به اینجا تسلط داشتن. این مال دوران ساسانیه، زمانی که هخامنشی‌ها اینجا رو میگیرن، بعدش اسکندر مقدونی میاد، ولی بعدش دوباره اشکانیان و بعدش ساسانیان به اینجا تسلط داشتن که بعدش دیگه اسلام میاد و عربا میاد.
و این اثر باقی مونده خیلی عجیبه که تنها اثر یکی از دلایلش اینه که خب توی دورانی که عربا اینجا رو گرفته بودن خیلی از آثار رو تخریب کردن و چنگیزخان مغول هم باز خودش خیلی از اثرها رو تخریب کرد و دیگه این دلیلی که موند این بود که کاراییش رو عوض کردن، تبدیلش کردن به مسجد و به خاطر همین دیگه تخریب نشد. ولی الان دیگه به شکل مسجد هم نیست، چون که این سیلی که توی عراق میاد تو قرن 19 هم کلا بیشتر ساختارهایی که اینجا بوده رو هم خراب میکنه و فقط همین طاقه الان مونده که تازه همینم یه قسمتای زیادش بازسازی شده که به اون حالت اولیه‌اش برگرده. و حالا این شگفتی که داره علاوه بر این که تنها اثر دوران سلطه ایرانیاست توی کشور، خیلی از نظر معماری برجستگی داره به خاطر اینکه توی دوران خودش توی زمان 1500 سال پیش که این ساخته شده طاقی به این وسعت توی دنیا وجود نداشته و خیلی سخت بوده که بتونی یه طاق درست کنی که بتونه وزن رو تحمل کنه و فرو نپاشه توی اون زمان. و حالا یه عکس بازسازی شده از زمان قدیم هم همینجا ببینین که متوجه بشین که قبلا چه شکلی بوده. بهش میگفتن قصر سفید که دیگه الان باقی موندهش به این شکل مونده. برای شام اومدیم رستوران دربونه، یکی از رستوران‌های خیلی معروف بغداده که راهنمایی می‌کنه. خوشگله. خیلی خوبه. همه اینجا بشینی. اوکی. اینم از غذامون. اوکی نمیدونی. چیکی در میزنه. اینم از دولمه. به دولمه یکی از معروف ترین غذاهای عراق اینجا که اگه اومدین پیشنهاد میکنیم شما هم اینجا امتحان کنید. و کباب عراقی با بادمجون و سیب زمینی. اینم از قلیون $4 حسین. قلیون نکشی. میگه که اینو سیب زمینی و گوجه فرنگی و این بادمجون و کباب و همه رو با هم میکس میکنن و میخورن. We make it like a sandwich. اینم از دوغمون که بهش میگن لبن اینجا. اینم از دسر And we eat it with, with tea. We drink tea with it. داریم این رستوران زیبا رو ترک میکنیم. قیمت غذاها هم همش با هم شد حدود $28 که خب خیلی دیگه، دسر و قلیون و 2 وعده غذای مفصل و همه چیز که داشتم میگفتم اگه تو آمریکا بودیم $28 قلیون رو به تنهایی هم پوشش نمیداد. آره خلاصه حسابی حال کردیم. اینجا منطقه المنصور جدیدترین نقطه بغداده که خیلی قسمت باکلاسش و مخصوصا توی شب زندگی شبانه رو اینجا باید اومدید. اینجا میتونیم بیایم ببینیم شب توی بغداد چه خبره، روح و انرژی این شهر رو ببینیم. پشت سر منم که علامت سمواد الان میبینی اونجا که یکی از شخصیت‌های نمادینه که به بغداد منسوب میشه. ذرت مکزیکی میفروشه اینجا به اسم ذرت ترکیه. چه وضعیتیه؟ ذرت مکزیکی برای چی باید بشه ذرت مکزیکی؟ احتمالاً به طور غیر مستقیم رسیده به اینا. اول رفته ترکیه. شیرازی که همه کشور رو برای خودشون اسمش عوض کردن.
چه جایی بهتر برای صحبت کردن در مورد تمدن‌ها از مرکز جغرافیایی بین النهرین، منطقه‌ای که میگن مهد تمدن‌های دنیاست. و یکی از دلایلی که می‌خواستیم کنار یکی از این هرم‌ها یا زیگورات‌ها در مورد تمدن صحبت کنیم اینه که این هرم‌ها یکی از نمادها و شواهد اصلی هستن که تو بحث در مورد تمدن‌ها بهشون استناد میشه. الان اینجا در نزدیکی بغداد زیگورات یا معبد آقارقلف یا دور کوریگالزو رو داریم. 3400 سال قدمت داره و یه نماینده خیلی خوبیه از این هرم‌ها یا زیگورات‌های توی عراق و همچنین توی ایران که یه جورایی میگن معادل یا مشابه اهرام مصر هستش، هرچند که کاربردشون خیلی فرق داره با اهرام مصر، چون که اونا در واقع به عنوان محل خاکسپاری و جاودانگی فرعون‌ها استفاده می‌شده، اینا به عنوان معبده و هر کدومشون به یکی از خدایان اون آیین سابق این نواحی سومریا و بابلیا نسبت داده شده. هرچند باید بگم که معروف‌ترین زیگورات توی عراق این زیگورات آقارقلف نیست، یه دونه هست توی شهر اور که بهش میگن زیگورات اور که 4200 سال قدمت داره، 800 سال از این قدیمی تره و منسوب به خدای ماهشون. حالا این یکی برای من ویژگی خیلی جذابی که داشت و گفتم اینو بیایم ببینیم اینه که این بلندترین زیگوراتی هست توی دنیا که هنوز شکل نسبی خودشو داره و خیلی بهتر میتونه بهمون اجازه میده که شکل اولیه خودش، شکل هزاران سال پیش خودشو که به صورت یه معبد هرمی شکل پلکانی بوده رو میتونیم تصور کنیم با دیدنش. حالا یه چیز خیلی جالب که باید همینجا بهتون بگم اینه که قدیمی ترین زیگورات دنیا که هنوز میشه شکل نسبیشو دید توی تپه سیلک نزدیک کاشان، زیگورات سیلک 5200 سال قدمت داره و خیلی قدیمی تر از این زیگوراتی است که اینجا داریم میبینیم، ولی خب الان اگه برین خیلی تخریب شده ولی همچنان میشه شکلش رو دید. و یکی دیگه از زیگورات‌های خیلی نامدار ایران هم که حتی میگن سالم ترین زیگوراتی است که هنوز وجود داره، زیگورات چغازنبیل نزدیک شوش و دسفول که تقریبا قدمتش اندازه همین زیگوراتی است که میبینیم. و حالا یه نکته جالب دیگه در مورد این هرم اینه که شاهشون کریگازلو که اینو ساخته مال یه سلسله بوده که بهشون میگفتن کیشیین ها، بخشی از سلسله های بابلیا بودن، ولی یکی از سلسله های بابلیا که در واقع ضعیف میشه و رو به سقوط بوده یه قوم ایرانی، یعنی ایرانی الاسمال مناطق زاگرس که اومده بودن اینجا به اسم کیشیین ها، اونا میان قدرت رو به دست میگیرن و اونا بودن که این هرم ها هم میسازن، ولی خب البته میرن کاملا ادغام میشن با قوم بابلیا و به عنوان یکی از سلسله های بابلی شناخته میشن تا اینکه به عنوان ایرانی شناخته بشن، ولی اصالتشون از طرفای زاگرس بوده. حالا راجع به تمدن صحبت کنیم. چرا میگن که قدیمی ترین تمدن توی عراق بوده؟ چند تا دلیل داره که بهش استناد میکنن و میگن قدیمی ترین تمدن توی این منطقه است و از عراق اومده. یکی این که میگن که قدیمی ترین زیگوراتی که ساخته شده مال حدود 6000 سال پیشه و شواهدی وجود داره که توی منطقه اروک بوده. اروک شهری هست که میگن که اون قدیمی ترین شهری است که تمام تعریف‌های تمدن در موردش صدق میکنه. توی جنوب عراق هست و اولین خط میخی که پیدا شده مربوط به اونجا بوده، یعنی قدیمی ترین خط میخی که شواهدش وجود داره مال اونجا بوده. یه نکته دیگه هم اینه که میگن چرخ اونجا اختراع شده، یعنی قدیمی ترین شواهدی که وجود داره از استفاده از چرخ توی منطقه اروک جنوب عراق هست و تمام اینا رو گذاشتن کنار هم، میگن که قدیمی تمدن مال اونجا بوده. چرخ رو حدود 5500 سال پیش کشف کردن. نوشتارها قدیمی ترین شواهدش برمیگرده به 5200 سال پیش و همون زیگوراتی هم که گفتم قدیمی ترینش مال اون منطقه است میگن حدود 6000 سال پیش بوده که الان کاملا تخریب شده و به خاطر همینه که گفتم قدیمی ترین زیگوراتی که هنوز میشه شکل تقریبی قدیمی شد دید نزدیک کاشانه. حالا مطمئنم خیلیا این موضوع اومده تو ذهنتون که بگیم وا تو که داری راجع به تمدن‌های 5-6000 ساله حرف میزنی، پس تمدن‌های 7-8 هزار ساله‌ای که ما تو ایران داریم، همین نمیدونم شهر کوچولوی نزدیک ما تمدن 7-8 هزار ساله داره، پس چرا میگی که میگن اونجا قدیمی ترین تمدنه؟ اینو باید بگم که برای جواب دادن به این سوال اول از همه باید ببینیم تعریف تمدن چیه و اینو هم بگم که شما قطعا چیزی که شنیدین اشتباه نیست. بحث در مورد اینکه اولین تمدن کجا بوده هنوز در جریانه، هنوز در حال مطالعه است و کلا تفسیرها و تعبیرهای مختلفی وجود داره که هر کدومش میتونه درست باشه. حالا بیشتر میخوام راجع به این قضیه صحبت کنیم. اولا که تعریف تمدن اینه که یه سری ویژگی‌ها باید وجود داشته باشه که بگن الان اونجا تمدنه. کلا قبل از اینکه تمدن باشه زندگی چه شکلی بوده؟ همه توی مثلا خانواده‌های کوچولو یا گروه‌های کوچولو زندگی می‌کردن و همه آدم‌ها شغلشون این بوده که
یه غذای جفت و جور کنن که از گشنگی نمیرن. یعنی شغل همه آدم‌ها تهیه غذا بوده و اگر هم مبادله وجود داشته بین آدم‌ها، مبادله بین مثلا نزدیکای خودشون بوده، اونجوری به صورت تجارت نبوده. موقعی که میری به سمت تمدن، تغییراتی که انجام میشه اینه که اولا که شغلای مختلف وجود داره دیگه، همه تمرکزشون روی یک کار نیست. یعنی وقتی که ابزارآلات کشاورزی پیشرفته میشه، یه تعداد کمی میتونن برای همه غذا تولید کنن و به خاطر همین تعداد خیلی زیادی از آدما میتونن روی کارهای تخصصی تر، روی کارهای متنوعی تمرکز بذارن. علم رشد میکنه، تجارت به صورت گسترده تر انجام میشه، روابط اجتماعی پیچیده شکل میگیره و همچنین قانون، وقتی که قانون رسمی وجود داشته باشه، مجری قانون وجود داشته باشه، تمام اینا میشه علائم و شواهد تمدن. و دو تا چیز خیلی مهمی هم که راجع بهش میگن اینه که نوشتار وجود داشته باشه، یعنی بتونی مکتوب کنی چه قانون و چه مثلا اتفاقا و داستانها و همه اینا رو، و همچنین چرخ وجود داشته باشه، چون که گفتم یکی از چیزهای خیلی مهم توی تمدن اون ابزارآلات پیشرفته است و چرخ یه چیزیه که یه انقلابی توی ابزارآلات صنایع مختلف ایجاد کرده. به خاطر همینه که نوشتار و چرخ جزء علائم خیلی مهم تمدن به حساب میاد که هر دوتاش میگن قدیمی ترین آثاری که ازش تا الان پیدا شده توی اروک توی عراق بوده. منتها خب همینطور که من الان توضیح دادم، این تمدن یه چیزی نیست که یه شب شکل بگیره. مثلا تو بیای بگی که تا دیروز تمدن نبوده، یهو از امروز تمدن ایجاد شده. این یه پروسه 10,000 ساله است. یعنی از 10,000 سال پیش همینجوری تمدن در حال شکل گیری و پیشرفت بوده تا حتی همین امروز. به خاطر اینجوری نیست که دقیقاً بگی تمدن از فلان روز شروع شد. اگر که یه ذره تعریف تو شلتر بگیری میتونی بگی که نه، تمدن‌های اولیه 7,000 سال پیش بودن. یه ذره شلتر بگیری میتونی بگی 9,000 سال پیش بودن. همه اینا بستگی داره که اون معیارهایی که من گفتم و چقدر سفت و سخت بخوای راجع بهشون قضاوت کنی که بگی اولین تمدن کجا بوده. منتها حالا چه بحثایی هست در مورد اینکه بگن ایران اولین تمدن بوده، که همه اینا بحثای موجهی هست و میتونه درست باشه. اولا که قدیمی ترین زیگورات یا هرمی که هنوز وجود داره به شکل تقریبی خودش توی تپه سیال که همونو میگن که خب این اگه سالم ترینش اینجاست، شاید قدیمی ترش هم این دور و بر باشه و نمیشه گفتش که لزوما اولیش تو اروک بوده. دوما استناد به شهر سوخته سیستان و بلوچستان هست که خیلی پدیده عجیبیه و نسبتاً اخیراً کشف شده. توی اسکلتایی که مطالعه کردن توی اون شهر سوخته دیدن که آثاری وجود داره از اینکه جراحی مغز انجام شده 5,000 سال پیش توی شهر سوخته سیستان و بلوچستان، و همچنین اولین پیوند چشم مصنوعی دنیا 5,000 سال پیش توی اون منطقه انجام شده و به خاطر همین میگن که یعنی اون 5,000 سال پیش انقدر اینا پیشرفته بودن که قطعاً تمدن قدیمی تری دارن نسبت هر جای دیگه‌ای توی دنیا. یه مدرک دیگه هم که بهش استناد میکنن تمدن جیرفته. میگن که خیلی اخیرتر کشف شده این تمدن جیرفت و شواهدی وجود داره که نشون بده نوشتارش حتی قدیمی تر از اینجاست. هنرها و طرح‌هاشون انقدر پیچیده بوده که گواه از این که یه تمدن خیلی قدیمی تری دارن نسبت هر جای دیگه‌ای که روش مطالعات عمیق‌تری تا الان انجام شده. هرچند که تمام این بحثایی که گفتم همشون میتونن شواهد موجهی باشن برای ادعای اینکه تمدن برای اولین بار تو ایران بوده. باید اینو بگم که همچنان اکثر تاریخ شناسای جهانی معتقدن که شواهدی که برای بین النهرین عراق وجود داره هنوز قوی تره، ولی کلا اینو باید بگم هر کدوم از این تفسیرها میتونه موجه باشه و من فقط در مورد استدلال هایی که در مورد ایران و عراق هست تا الان صحبت کردم. اینو باید بگم که در مورد مصر هم استدلالایی به همین قوی وجود داره که قدیمی ترین تمدن‌ها توی مصر باشه. در مورد حتی یه ناحیه توی ترکیه هست، آناتولیا، که اونجا هم شواهد خیلی قوی وجود داره. همچنین توی شام و سوریه و حتی توی پرو، اون سر دنیا، یه سری شواهد خیلی محکمی وجود داره که میشه بر اساس اونها استدلال کرد که قدیمی ترین تمدن اصلا مال قاره آسیا نبوده و مال آمریکای جنوبی توی پرو بوده. البته من میدونم که خیلیاتون هستین که قطعا اطلاعات تاریخیتون از من بیشتره، مطالعات بیشتری دارین. کلا این بحث‌های تاریخی در مورد تمدن خودش یه علمه و من قطعا خودمو در حدی نمیدونم که بتونم نظر قاطعانه توی این حیطه این علمی بدم. اگر چیز مهمی رو جا انداختم که مطمئنا این اتفاق افتاده در مورد تمدن‌ها، در مورد شواهدی که برای هر کدومش وجود داره، ازتون عذرخواهی میکنم. من خودم نظر شخصی در مورد اینکه اولین تمدن واقعا کجا بوده ندارم، به خاطر اینکه خودمو در اون حد نمیدونم که نظر شخصی داشته باشم، ولی آدمی ام که خیلی کنجکاوم اما خیلی علاقه‌مندم که تک تک این تعبیرها و تفسیرهای مختلفو ببینم و برم سر بزنم
بزنم به اون آثار تاریخی که وجود داره و به بقیه هم نشون بدم بدون نتیجه گیری مغرضانه. امیدوارم که شما هم لذت برده باشین و یه تصوری از این بحث‌ها و شواهد براتون شکل گرفته باشه. یه بحث دیگه هم که مطرحه در مورد تمدن ایلامی هاست که دقیقاً بغل همین ناحیه جغرافیایی بین النهرین که تمدن سومریا و بابلیا داشته شکل می‌گرفته، موازی با اون توی ایران کنونی سمت شوش و دسفول و اینا تمدن ایلامیا داشته شکل می‌گرفته، به خاطر اینکه شواهدش وجود داره که تمدن پیش ایلامی ها که بعدش رسیده به ایلامی ها حتی خیلی قدیمی تر هم هست و یه سری نوشتارهایی وجود داره که خطایی که مثلا توی ایران پیدا شده با اون که به قدمتش به خطایی که توی اروک پیدا شده نمیرسه، میگن که اینا از پیچیدگیش مشخصه که یه جدی داشته، یعنی از یه سری خطای قدیمی تر از اون حاصل شده که میتونه خیلی قدیمی تر از خطوطی باشه، خط میخی باشه که توی بین النهرین پیدا شده. و خلاصه این بحثا اصلا تمامی نداره و تمامش میتونه موجه باشه و همشون با شواهد تاریخی که امروزه وجود داره جور در میاد. نمیدونم نظر شما چیه، ولی برای من واقعا اباحت داره دیدن این هرم توی بین النهرین عراق. واقعا احساس خیلی مرموزانه زیبایی برام داره. الان اینجا رو ببینین، اینا فرشای بامبو، لایه‌های بامبوییه که توی هر طبقه میذاشتن. یکیش الان اینجا میبینیم، یکیشو بالاتر میبینیم، از جنس حصیری بامبوئه که میذاشتن برای استحکام بیشتر به لایه‌هاش و همینجوری لایه لایه توی هر طبقه تا بالا اینا رو میشه پیدا کرد. یعنی سیستم مهندسیش خیلی فرق داره با اهرام مصر و خب یکی از دلایلی هم که اونا هنوز پابرجاست ولی اینا اکثرا تخریب شده همینه. مال اونا خیلی محکم تر بوده ولی تو زمان خودش خب شاید بشه گفتش که حتی همون اباحت رو داشته و الان دیدنش خیلی جذابه. بچه از اینجا داریم شتر میبینیم. آخه 5 تا شتره. ایشون سفیده. به مرکز امپراتوری بزرگ بابیلون یا بابل خوش اومدید. این دروازه اشتار محل ورود به این پایتخت یا قلعه امپراتوری بابیلون، ولی اصلش رو آلمانی‌ها اومدن اواخر قرن 19 کندن بردن و اینی که ما الان اینجا میبینیم بازسازی شدهشه، کپیشه در واقع توی سال 1950 اینا. خوش اومدیم به یکی از مهمترین آثار تاریخی عراق. حالا بجز اون دروازه‌اش بقیه آثاری که قراره اینجا ببینیم همش مال بیش از 2500 سال پیشه، بین 2500 تا 3500 سال پیش و همه اینا مربوط میشه به قبل از هخامنشیان، چون که حدوداً 2500 سال پیش هخامنشیان از ایران میان و دیگه کل این ناحیه رو میگیرن، از امپراتوری بابل جدید میان این ناحیه رو میگیرن و دیگه همش میشه جزء هخامنشیان دیگه. حالا بریم و بیشتر راجع به تاریخش در ادامه ماجرا صحبت کنیم. این خلاصه رو بگم که سومریا اینجا بودن، بعدش اولین امپراتوری که اینجا شکل میگیره اکدیان بودن و بعد از اون دیگه بابلیا میان و بعدش یه مدت آشوریا بودن، بعدش دوباره بابلیا قدرت میگیرن که بهشون میگفتن نیو بابلیا و این اتفاقایی که دارم میگم در طول مثلا هزاران سال افتاده. مثلا اولین بار بابلیا حدوداً 4000 سال پیش قدرت گرفتن بعد از اکدیان. بعد از اینکه آشوریا میان و قدرت از بابلیا میگیرن خیلی وقت بعدش مثلا 1000 سال بعدش دوباره یه امپراتوری بابلی جدید به اسم نیو بابلی شکل میگیره که اون دقیقاً امپراتوری بوده که قبل از اینکه هخامنشیان بیان این ناحیه رو بگیرن در قدرت بوده و این آثار هم بیشتر مربوط به همون زمان نیو بابلی است. خلاصه این پیش زمینه رو داده باشم، از بیشتر راجع به این تاریخ صحبت میکنیم. Ishtar Gate was 14 meters up from this level. So you can imagine like more 14 meters, all of it was covered under the ground. The reason why, because at that time Euphrates and Tigris, the rivers, was all the time flood and cover all the city and people changed the place they was living. That's the reason it was covered. Okay.
اون اشتارگیت بود اونجا دیدیم. این الان داشت میگفتش که اون اشتارگیته که کپیشو ساختن اون طرف در واقع اصلیش اینجا بوده که برداشتن بردن تو آلمان. حیونا رو میبینی؟ اوه چه باحال. ایول. You have first one, this one. It's called Merdukh or Meshkokh. It's the highest god at that time in the Babylonian civilization. And if you look on it, it's mixed between a lot of animals. The front leg is lion, the back leg is eagle, his body is fish, and his tail is a snake, and his head is a dragon. Because the reason they was thinking the god should live everywhere, sky, desert, water. That's why they make it with mix. از اینجا میتونیم قصر صدامو ببینیم. ببین چقدر جالبه که دقیقا پشت این قصر 3000 ساله بابیلون یا بابل صدام اومده قصر خودشو با همین پیش زمینه ساخته که بخشی از تاریخ عظیم این کشور باشه. سردته نیکا؟ So in the past, here was a gate. The name of the gate is called Ipur Shapu, and the translate for it, it's mean the enemy cannot enter. قسمت شروع همین پیاده رو محل رژه سربازاست که ادامهش رو راجع بهش توضیح داده بودیم. تمام این دیوارا روش از این نقشا و طرحهای شیر بوده. حالا نمونهش رو تو موزه میبینیم، ولی انگلیسی‌ها که اومدن اینجا تمام این نقشا رو کندن و بردن برای خودشون و دیوارا رو این شکلی لخت گذاشتن، وگرنه اینا خیلی طراحی‌های هنرمندانه‌ای داشته تو زمان خودش که حالا یه نمونهش تو موزه بغداد هست که قرار فردا ببینیم. خب حالا سنگای روی زمین هم همه به شکل قرمز بوده. الان 5 تا از سنگای اورجینالش رو داریم اینجا می‌بینیم که اگه دقت کنین یکم هم قرمزیش مشخصه. کل این قسمت مثل حالت سنگ فرشای قرمز بوده، مدل فرش قرمز که انداختن برای سربازا که بتونن رد بشه، و دیوارا هم که همه آبی بوده. بالاخره رسیدیم به این شیر معروف بابل که از اول منتظر بودم ببینمش. این مجسمه شیر 3000 سالشه، خیلی اباحت داره. یعنی اصلا این شیرای عراق و همچنین خب تو ایران هم که خب شیر نماد خیلی مهمیه و حتی توی یونان هم همینطور. کلا اون امپراتوریایی که اون زمانا شکل گرفته همشون اگه دقت کنین شیر توشون نقش خیلی بزرگی داره. و این شیرای عراق تو موزه لوور هم قبلا کوچیک‌ترش رو دیده بودیم. حالت خیلی خاصی داره برای خودش، به خاطر همین خیلی مشتاق بودم که اینی که اوریجینال 3000 ساله سر جای خودش همینجوری پاورجاست و بیام ببینم. و اون آدمی که میبینین زیر شیر قرار داره اون نماد اینه که اون شیر بالایی امپراتوری بابل و اون آدمی که زیرشه نماد بقیه امپراتوری است، که یعنی گفتن ما به تمام امپراتوری‌های دیگه غلبه میکنیم. که خب البته بعدش میدونیم هخامنشی‌ها اومدن اینجا رو گرفتن، ولی حداقل در نماد پیام خیلی قوی داشته این مجسمه. در ضمن این شیره جنسش از سنگ آتشفشانیه و این قسمت بین النهرین اصلا نداره سنگ آتشفشانی. به خاطر همین ابراهیم توضیح دادش که اینو از طرفای اردن و لبنان و اینا آوردن اینجا. مال زمانی بوده که اردن و لبنان هم جز قلمروی بابلیا بوده. 4000 سال پیش توی شهر بابیلون حدود 250,000 نفر آدم زندگی میکردن. برای همین اولین شهری بوده که چنین وسعت جمعیتی داشته تو کل دنیا. اینجا یه لبرنت یا بیراهه که آخرین مرحله دفاعی برای جلوگیری از حمله دشمنا، که وقتی دشمنا اومدن توی این بیراهه گیر کنن و سخت‌تر بتونن نزدیک شن به قلعه پادشاه. و این جایی هم که ما الان روش وایستادیم خودش یه دیوار بوده که بعد پشت این دیوار دوباره مسیر رفتن یه حالت جاده اون موقع و بعدش میرسی به اون بیراهه که آخرین مرحله دفاعیه. رسیدیم به محوطه اصلی قصر بابل. حالا این سالنی که این طرف میبینین محل تخت و تاج شاه بوده و یه داستان خیلی جالبی که هست اینه که اسکندر مقدونی توی همین حال میمیره. یعنی خیلی جالبه. ما قبلا رفته بودیم تاجیکستان، یه دریاچه بود به اسم دریاچه اسکندر و یه شایعه بود اونجا که میگفتن اسکندر اینجا مرده، که من همون موقع بود که تحقیق کردم، رفتم سرچ کردم، گفتم که این شایعه هست ولی واقعا فکر نکنم اینجوری باشه، چون که بیشتر معتقدن که اسکندر توی بابیلون عراق مرده.
این چند ماه پیش بیشتر نبود که ما این داستان رو داشتیم و اون موقع هیچ ایده‌ای نداشتیم که قراره که چند ماه بعدش بیایم توی خود عراق، توی بابیلون، توی بابل، دقیقاً جایی که اسکندر مرده رو ببینیم. و داستانش این بوده که وقتی که رفته بوده سمت پاکستان و هند و اینا که اون طرفا رو فتح کنه، یه دونه تیر زهرآلود میخوره و سریع میان میرسوننش به اینجا که درمانش کنن، ولی دیگه موفق نمیشن درمانش کنن و روی همین تخت سلطنتی داخل بابل میمیره. بعد از اینکه اینجا رو فتح میکنه، یکی از تخت‌های سلطنتیش بوده، هرچند که پایتخت اصلیش همچنان یونان بوده، ولی اینجا چون نزدیکتر بوده سری میان میرسوننش اینجا، ولی موفق نمیشن نجاتش بدن. پس حالا که راجع به این قضیه گفتیم، دیگه این تاریخ رو یکم بیشتر شرح بدیم. گفتم که بعد از بابلیا هخامنشی‌ها اینجا رو میگیرن و دیگه خب بعدش هم که میدونیم اسکندر مقدونی میاد کل قلمروی هخامنشی‌ها رو میگیره. بعد از اینکه اسکندر میاد دیگه تا یه مدت اینجا دست یونانی‌ها بوده، تا اینکه اشکانیان میان اینجا رو پس میگیرن از یونانیان و دوباره میفته تحت کنترل امپراتوریای ایرانی که اشکانیان بودن، بعدش هم ساسانیان. و بعد از اونها که دیگه اسلام میاد و کلا دیگه میان این قسمت‌ها رو در واقع عرب میکنن و دیگه مدت‌ها اسلام بوده. عباسی‌ها میان اینجا و پایتخت اصلیشون توی همین عراق بوده، خلفای عباسی. بعدش که مغولا میان حمله میکنن و کنترل رو از در واقع حکومت‌های عربی و اسلامی میگیرن. البته اسلام ادامه پیدا میکنه همچنان اینجا و بعدش عثمانی‌ها از مغولا این قلمرو رو میگیرن. البته توی همون دورانی که عثمانی‌ها کنترل اینجا رو داشتن یه مدت دوباره میفته دست سلسله‌های ایرانی مثل صفویان یا افشاریان. هر کدومشون یه دوره اومده بودن ناحیه‌های خیلی بزرگی از عراق رو دوباره کرده بودن جزء در واقع قلمرویی که ایران کنونی هم جزش بوده. بعد از اون ولی خب دیگه عثمانی‌ها هی دوباره میومدن پس میگرفتن این قسمت‌ها رو. مثلا نادرشاه افشار که اومده بغداد و نیمه شرقی عراق رو کامل گرفته، آخرین باری بوده که بخشای عمده عراق با ایران تحت یه قلمرو بودن و دیگه بعد از اون عثمانی‌ها دوباره میان اینجا رو میگیرن تا زمانی که بعد از جنگ جهانی اول که شکست میخورن دیگه عراق میفته تحت حفاظت و استعمار انگلیس تا یه مدت، تا اینکه مستقل میشه. یه پادشاهی به اسم سلسله هاشمیان اینجا بنا میکنن که چند دهه بوده تا اینکه عراق انقلابی میشه و یه سیستم حکومتش عوض میشه. حزب بعث میاد اینجا قدرت میگیره که دیگه از اونجا صدام حسین بلند میشه و دیگه ادامهش میریم توی قسمت تلخ تاریخ که حالا بعداً بیشتر بهش میپردازیم. نگاه کنین این سکشن، این قسمتی که الان توش هستیم قبلا حرمسرا بوده، فقط خانوما و بانوان میتونستن اینجا بیان وارد بشن. حالا بریم این قسمت رو ببینیم. عشق پولی باشه آدمای فقیر تنها میمونن و آدمای پولدار میفتن به فکر حرمسرا. تو همین حرمسرا ننمون کلفت بود، منم که بچه بودم و میگرفت بغضم زود. حالا دلیل این که اصلا این امپراتوری بابل و این تاریخ بابلا انقدر شگفت انگیز و مهمه توی دنیا اینه که توی خیلی از چیزا پیشرو بودن و اولین کسا بودن. میگن اولین باری که قانون به صورت نوشته در اومده قانون هامورابی بهش میگن که تو دوره شاه هامورابی نوشته شده. یکی دیگه 7 روز هفته است که از اینجا اومده. در واقع دلیل این که اصلا هفته 7 روز داره، چرا ما 8 نداریم، چرا 9 نداریم، این بوده که اینا ستاره شناسای فوق العاده قوی بودن و تونستن تشخیص بدن که از بین تمام این اجسامی که دارن تو آسمون میبینن، از بین این میلیون ها ستاره که دیده میشه 7 تاش هست که با بقیه فرق داره. البته خب خورشید و ماه که مشخصه، ولی به جز اونها 5 تاش هست که تشخیص دادن که اینا سیاره است و فرق داره با ستاره هایی که خیلی دورترن و تمام سیاره هایی که با چشم غیر مسلح میشد دید و اینا تشخیص دادن و در کنار ماه و خورشید گفتن پس 7 تا شیء فضایی مهم نزدیکمون هست که به خاطر اون 7 اومدن 7 روز هفته رو تشکیل دادن و بعدش این 7 روز هفته از اینجا رفت وارد یهودیت شد و توی تورات راجبش نوشته شد که حالا یه روزش هم تعطیله، یعنی یه روزش هم به عنوان روز تعطیل یاد شد و خلاصه از اینجا اصلا اومد این سیستم هفته. نه تنها اون، حتی دقایق، یعنی اینکه مثلا چرا ما ساعت ها روزمون به 24 ساعت 60 دقیقه 60 ثانیه تقسیم میشه، اونم از اینجا اومده بود که ریشه در این داشت که مثلا تو گفتن که سال حدودا 360 روزه و به عدد 60 بخش پذیره. 60 عدد خوبیه چون ضرب در 6 میشه 360. پس بیایم این زمان رو بر معیار 60 بچینیم
و اینم خیلی جالبه که از اینجا اومده. علاوه بر این چیزایی که گفتم توی معماری هم فوق‌العاده بودن و یکی از آثار خیلی معروفشون که الان دیگه نمیتونیم به اون شکل ببینیمش، باغ‌های معلقه که جز عجایب هفتگانه کهنه. آثاری که الان اینجا میبینیم میگن که به احتمال زیاد باقی مونده یا بازمانده های باغ‌های معلقه. و حالا یکم راجع به این عجایب هفتگانه قدیم و جدید بهتون بگم، چون که یه سریا گفته بودن که چرا شما هر جا میرین میگین عجایب هفتگانه است. ببینید عجایب هفتگانه، یه سری عجایب هفتگانه دنیای باستان داریم که اینا توسط یه سری نویسنده‌های یونانی توصیف شده بودن و همشون هم مال همین طرفای مثلا بین النهرین و مصر و یونانه دیگه، از این ناحیه خارج نیست، به خاطر اینکه اون شاعرای یونانی دیگه از این فراتر نرفته بودن و 7 تا توی این نواحی رو به عنوان عجایب هفتگانه ازشون یاد کردن که تنها موردی که هنوز سالمه اهرام مصره. ولی به خاطر اینکه این 7 عجایب فقط یکیش الان سالم مونده و بقیه‌اش تخریب شدن، تو سال 2007 گفتن که با اینجوری که نمیشه عجایب هفتگانه دنیا، باید بگیم که اونایی که الان هستن چی ان. اومدن با یه رأیگیری همگانی از کل دنیا 7 عجایب انتخاب کردن که وقتی میگیم عجایب هفتگانه معمولا اونا رو میگیم که یکیش همون کالسیوم رومه، یکیش پترای اردن که رفتیم، یکیش چیچن ایتزای مکزیک، دیوار چین هست و خلاصه اون عجایب هفتگانه اصلیه که وقتی میگیم معمولا منظورمون اونه. ولی این عجایب هفتگانه قدیم برای خودشون یه جایگاه خاص و ویژه‌ای دارن. یکی از شاههای بابل به اسم نابوخادناصر این باغای معلق رو ساخته بوده برای همسرش آمیتیس از امپراتوری مادی ایران بوده که اومده بوده اینجا و به خاطر اینکه دلش تنگ شده بوده برای سرسبزی اون نواحی و اینجا بیشتر مثلا حالت خشک و بیابونی داشته، اون شاه میاد براش اینو میسازه که از اون حالت دلتنگی درش بیاره و یه سری باغ معلق لایه لایه با فضای فوق العاده سرسبز ساخته بوده که هم همسرش بتونه بره ازش لذت ببره، هم میگن که محل گرد همایی آدما بوده. بر اساس توصیفاتی که کردن یه سری تجسمای سه‌بعدی ازش وجود داره، همینجا براتون میذاریم ببینین، میتونین تصور کنین که اون زمان اینجا چه شکلی بوده. البته باید بگم که این آثاری که الان پیدا کردن قطعی نیست که توی این نقطه بوده باشه، ولی دلیلی که میگن اینجا بوده اینه که یکی اینکه بغل همین حرم سرا است که الان گفتیم، یعنی بغل قسمت زنان قصر بوده و همچنین رودخونه فرات این بغل بوده. گفتن برای آبرسانی به این باغ طبقاتی که همجوری آبو میرسوندن بالا، اینجوری لایه لایه میومده پایین و آب میرسونده به این باغ، حتما باید کنار رودخونه می بوده و به خاطر این حالت مثلا شکل حدودی که تونستن اینجا پیدا کنن و همچنین نزدیکیش به اون قسمت زنا و رود فرات، گفتن که به احتمال خیلی زیاد اینجا بوده اون باغ‌های معلق. ولی این دیگه قطعی نیست. اینجا هم که دیگه قصر صدام رو می‌بینیم که اینم برامون توضیح داد که این قبلا اینجا تپه نبوده. صدام اومد برای اینکه بتونه قصر خودش رو اینجا بسازه، خاک آورد همینجوری اینجا به تدریج چید، لایه لایه رفت بالا تا بتونه فضا رو آماده کنه برای ساختن قصر خودش بالای یه تپه مصنوعی. اینجا نقشه شهر بابل رو می‌بینیم. این هم این وسط یه دونه زیگورات، اونی که توی بابل بوده الان دیگه تخریب شده و وجود نداره. اینجا هم روی این دیوار نقاشی نقشه این شهر بابیلون رو کشیده، همون چیزی که الان اون طرف به صورت نقاشی درش آورده بودن، اینجا به صورت خط میخی روی این لوح میتونیم نقشه رو ببینیم و اولین نقشه‌ایه که بشر تا حالا کشیده. اینجا طرحش رو گذاشتن ولی اصل لوحی که پیدا کردن الان تو موزه بریتیش توی لندن. أهلي نقازف والقمر عالي، ليلة نغني فيها حالي، السوغير تغقعدو ننسى الهموم ونحيا بسلام.
حالا اومدیم تو شهر کوفه پارک کردیم که بریم مسجد امام علی رو ببینیم. اینجا دیدیم تو شهر چقدر همه مذهبی بودن تو جاده می اومدیم. دیگه نیکا هم اینجا حجاب سرش میکنه که زیادی تو چشم نباشیم تو شهر. آره راننده به فکر بود گونه میدونست ما احتمالاً نداریم از این چیزا، خودش برامون آورده بود از قبل. اینم نتیجه نهایی. الله اکبر، این همه جلال، الله اکبر، این همه شکوه. چقدر عجیب شدی برای من. عالیه ولی بهت میاد. از این به بعد دیگه همینجوری بپوش. گفته بودم که قراره توی لایه‌های مختلف تاریخ عراق بیایم بگردیم و همه رو ببینیم. این قسمت دیگه قشنگ میرسه به قسمت اسلامی تاریخ این کشور. شهر کوفه و نجف جفتشون سمت غرب رودخونه فرات قرار دارن و به خاطر همین اینجا سکونت خاصی نداشته تو دوران خیلی قدیم و اصلا عمر اولین بار میاد بعد از اسلام میاد اینجا رو تأسیس میکنه. در شهر کوفه به سر میبریم، محل حکومت امام اول شیعیان. مسجد کوفه، مسجدی که امام علی توش ضربت خورده در 19 رمضان و 2 روز بعدش فوت کرد. جایی که الان بودیم حرم مسلم بن عقیل بود که گفتش اولین کسی بوده که فرستادنش اینجا یار جمع کنه و به محض اینکه رسیده کوفه کشتنش. بچه همه اینا ایرانی هرن آقای تولیده ما. اینجا محل ضربت خوردن امام علیه. مقصد بعدیمون نجف، مرقد امام علی. نجف و کوفه چسبیدن به هم، خیلی راحت از یکیش میری به اون یکی. این هم خواستم بگم که حالا ما با اون که خودمون اصلا آدمای مذهبی نیستیم، هر جایی که میریم به نظرمون بناهای مذهبی جز داستان و شخصیت اون مکان و محلی هست که واردش میشی. به خاطر همین همیشه میریم دیدن میکنیم از اونجاها، حالا چه معبدهای بودایی باشه، چه کلیسا باشه، چه مسجدهای قشنگ کشورهای مختلف. و دیگه الان هم که دیگه توی مقدس ترین نقطه برای شیعه ها هستیم و میریم از این بناها بازدید میکنیم. در نهایت هم میریم کربلا. اینجا بزرگترین قبرستون دنیاست، به خاطر اینکه همه اون کسایی که دوست دارن بیان نزدیک امام علی خاک بشن میان، کلی هم تلاش میکنن، کلی هزینه میکنن که بیان اینجا خاک بشن و نزدیک امام علی باشن که اون دنیا هواشون رو داشته باشه. میگن که حتی یه سریا از کشورهای دیگه مثل ایران و
پاکستان و اینا پول میدن اینجا برای خودشون قبر میخرن که بتونن نزدیک امام علی خاک بشن. حالا در کل من معمولا به افراد با هر اعتقاد مذهبی احترام میذارم، ولی این مورد خداییش اون دنیاتون قرار نیست فرق کنه کجا خاک بشین. اینو دیگه نمیتونم بپذیرم. Thank you. شکرا. قیمه حسینیه نه؟ آره نه قیمه نیست. قیمه نیست. خیلی خوشمزه است. خاشق بردارین، اینا خاشق هست. ممنونم. من خودم خوزستانی هستم. خوزستانی آره هستی؟ آوازی هستم. خوشبختم. خیلی خوش اومدی. کجایی هستی؟ تهران شیراز. خیلی خوش اومدی. از حق نگذریم قیمش خوشمزه بود، ولی یه ادویه هندی داشت که مزه‌شو کاملا تغییر میداد به یه غذای کاملا هندی، ولی خیلی خوب بود. همونم واقعا خوب بود. امیدوارم که نزدشون قبول شه. ما همش باید از قسمت خانوما وارد شیم، آقایون از قسمت آقایون، بعد یهو وسطش همدیگه رو ببینیم. واو پشت رو نگاه کن، چه دروازه خوشگلی. کم کم داره باحالیه، مثل یه حالت دهکده درست کردن مرقدو. داره کم کم هوا تاریک میشه و ببینین چقدر اینجا داره قشنگ‌تر میشه. جالبه داخلش بازار داره و جالبه. شاید بگم نه 80% کسایی که اومدن ایرانیه. اینجا دیگه از نیکا جدا شدیم، اون رفت تو قسمت خانوما. حالا ما اومدیم بریم وارد مرقد امام علی شیم. خیلی با شکوهه. كل صبح وكل إشراق النار تبكي عيني بدمع مشتاق النار قد لسعت حية الهوى كبدي فلا طبيب لها ولا راقي. واقعا باید بگم حیرت انگیزه، خیلی قشنگه اینجا. یعنی من به عنوان یه آدم غیر مذهبی حسابی لذت بردم از این فضا. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اینجا بازار بزرگ و قدیمی نجفه که الان می‌خوایم بریم داخلش رو بهتون نشون بدیم. چه باحال بازارش. من یاد گلوبال ویلج دبی انداخت. نه؟ کنافه است دیگه. این کنافه نیستش بچه، اشتباه گفتم. این همون دهین خیلی شبیه کنافه است، ولی این معروف شیرینی عراقه. نگاه اینجا اینا خیلی شبیه به زور بیابانه خودمونه. به سری تفاوت‌ها. They put it in oven and it will be like that. عادي صاروا كمون. چقدر خوشمزه است. میگه با کوکونات درست با میشه. نارگیل و شکر و آرد و روغن. یه جای بخور تو پیدا کردیم. بخور.
دهیم. خیلی من این بو رو دوست دارم، بوی این عود عربی رو. آره هم از چایمون اینجا تو راه هم چای خوردیم، هم آب خوردیم، هم غذا خوردیم، همش هم نزدیک. منو ببین توی این سرما دیگه کامل شال و کلا کردم. اینجا الان بین الحرمین، فضای بین حرم ابوالفضل و امام حسین و هر کدومش مثل که دقیقاً جاییه که توی جنگ با یزید کشته شدن. دقیقاً تو همون نقطه حرمشون ساختن. میگن که کربلا بزرگترین گردهمایی مذهبی تو کل دنیا زمان اربعین و حتی از حج هم بیشتره. البته تو اینترنت سرچ کنی همچنان خیلی از منابع میگن حج بزرگترین گردهماییه، ولی خود همین راهنمامون و همچنین یه سری کسای دیگه که آمار جمع کردن میگن که این گردهمایی اربعین قطعا بیشتر از 2-3 میلیون حج نفر حاضر شدن دفعه قبلی. کلا اینجوریه که میرن از نجف تا کربلا رو پیاده میان و وقتی که میرسن اینجا اصلا جا نیست که همه بخوان وایسن یه مدت طولانی، همه فقط باید همراه با جریان جمعیت فقط رد بشن و برن. و اگر که کل اون آدمایی که اون روز از اینجا میگذرن رو حساب کنی شاید حتی به 10 میلیون نفر هم رسیده باشه. البته یه نکته رو مهمه همینجا ذکر کنم، من خودم به شخصه با وجود اینکه به نظرم مراسم اربعین توی کربلا یک جزء مراسم باشکوه مذهبی توی کل دنیا، خودم حاضر نیستم که زمان اربعین اینجا حضور داشته باشم، چون که میدونیم که متاسفانه ازش سوء استفاده سیاسی میشه، بخشی از پروپاگاندای جمهوری اسلامیه و من دوست ندارم که بخشی از این پروپاگاندا باشم. ولی خب به عنوان یه مراسم باشکوه مذهبی توی دنیا کاملا قابل ذکره. حالا بریم وارد حرم امام حسین بشیم. گوشاد مال خودم که نیستش که هی میگن خانم‌ها میگن خانمم حجابت را چیزی کچل شدم غیری کشیدم بالا پایین. اینجا حرم گنبد طلایی امام حسینه که میریم واردش شیم. که اینجا نقطه‌ای هست که سرشو بریدن.
حالا اومدیم وارد حرم ابوالفضل شدیم. بریم این یکی رو هم ببینیم تفاوتش چیه. يا باب المجد والحضارة أطيافك تسكن في خيالي كل عالي وعالي. حرم ابوالفضل که الان میریم واردش میشیم. تغمر الأرض بالملح والماء تروي قصص الزمان من عاجك العريقة نسجة الحلم والأمال ورددت في صفحاتك أسرار القوة والإله تحت سماؤك الواسعة عاش الفيلسوف والشاعر في مدنك الساطعة لا إله إلا الله. سوممونه توی عراق و حالا اومدیم موزه ملی بغداد رو ببینیم. این هم جزء موزه هایی هست که واقعا آدم باید بهشون رفت، به خاطر اینکه بالاخره تاریخ عراق جزء قدیمی ترین تاریخ های بشره و قطعا این موزهش دیدن داره. پیشنهاد میکنم گشت کاملمون توی موزه بغداد و توی ویدیوی اصلی بغداد ببینید، چون به خاطر تمدن باشکوه این ناحیه یکی از دیدنی ترین موزه هایی است که تا حالا رفتیم. اما اینجا به طور خلاصه مهمترین قسمت های موزه از نظر خودمون رو بهتون نشون میدیم، به خصوص بخش آشوریان که یکی از اولین امپراتوری‌های بشر بوده و اینجا بهترین جایی است که میشه آثارش رو دید، چون شهر خرس‌آباد پایتخت آشوریان که اکثر این آثار توش پیدا شده متاسفانه توسط داعش تخریب شده. البته به زودی میریم بقایای پایتخت اولیه آشوریان شهر آشور رو هم میبینیم. این هم یه ورژن کوچیک‌ترشه. برای قسمت‌های مختلف قصر اینا رو میذاشتن دم ورودی به عنوان محافظ در برابر مثلا روح‌های پلید، شیطان‌های دیوای سیاه، نمیدونم اینجور چیزا توی دوران آشوریان. و این آشوریان هم همش قبل از هخامنشیانه، یعنی با وجود این همه شباهتی که می‌بینیم مثلا آثار دوران هخامنشی توی ایران، ولی اینا قدیمی‌تره و مال آشوریانه. حالا رسیدیم به قشنگ‌ترین قسمت این موزه، راهروی ورود به قصر شاه. تمام این دیوارا مال خرس‌آباده که متاسفانه خود شهر تاریخیشو داعش کاملا تخریب کرده، ولی باز خوبه که اینجا انقدر خوب بازسازیش کردن، یعنی اصلا حس و حال قشنگ آدم میتونه بگیره تو همین راهرویی که اینجا ساختن. این خدای علم و خردشون بوده. این هم یه دیوار رنگیه که نقاشی پشت تاج تخت پادشاهی رو نشون میده. این هم یه قسمت از دیوارای ورود سربازا که توی شهر بابل دیدیم که گفتم انگلیسی‌ها کندن و بردن همه نقشاشو، فقط یه دونش الان توی این موزه هست که میتونیم ببینیم. این هم دوتا قطعه اصلی از دروازه اشتار که بازسازی شدهش رو دیدیم توی شهر قدیمی بابل، ولی گفتیم که اصلش رو بردن توی موزه پرگامون برلین و الان همین دوتا قطعهش فقط مونده توی عراق. این قسمت از موزه اختصاص داره به منطقه حضره و دوران پادشاهی حضره. پادشاهی حضره اولین پادشاهی عربی داخل عراقه که از 3 قرن قبل مسیح تا 3 قرن بعد مسیح تو قدرت بوده. اون خدای خورشید خدای اصلی عربای قبل از اسلام. اون طرف خط آرامی که قبل از اینکه خط عربی بیاد خط اصلی عربا بوده و حتی خط عیسی مسیح، در واقع جد عربی و عبری و همه اینا که یه زبان سمتیک بوده به اسم آرامیک، این خطش. زمانی که اشکانیان بر ایران تسلط داشتن با حضره روابط خوبی داشتن و نفوذ زیادی بهش داشتن، اما وقتی ساسانیان اومدن به پادشاهی حضره پایان دادن و خودشون کنترل کامل رو گرفتن. این شهر باستانی
سمت شمال عراقه و متاسفانه مثل بقیه آثار باستانی شمال عراق عمدتاً توسط داعش نابود شده. نقشه شهر پادشاهی حترا یا حضر الحضر و بهترین جایی که میشه آثار اون دوران از عراق دید همین موزه بغداده. اینو ببین، آشوربیل خدای خورشید تمدن حضر قبل از اینکه اسلام بیاد و مجسمه آزادی رو از روی این درست کردن. اسمي يوسف. یوسف؟ ايه بابا يلا رسال يلا رسال. حالا اومدیم قصر خلفای عباسی رو ببینیم که کلاش قرمزیه. پایتختش توی عراق بوده و قلمروش تا کل ایران و مصر و همه جای کنونی رو گرفته بوده. در واقع مرکز حکمرانی اسلامی بوده. این 1250 تا 750 سال پیش قدرت داشتن. بهمون شکلات هم داد. شکرا. مهمون نوازی همیشگی عزیزان عراقی. چی هم برداشتم از این مسقطی. مسقطیه. خیلی. And this is Hammurabi. So everybody know Hammurabi. Oh yeah, of course. اولین کتاب قانون از حمورابی، اینجا عکسش رو این فرشه کشیده رو. اینم یه گروه که اومدن دارن با این نماد عراق عکس میگیرن. از این طرف حالا میتونیم داخلش رو ببینیم. این پرچم عراقه که دور جوری به یه حالتی پیچیده شده که مثلا اون شهید رو میخواد بگیره ببره به بهشت. برای غذا رفتیم رستوران البغدادی که فضا و حال و هوای فوق‌العاده لذت بخشی داشت، پر از انرژی و مردم باصفا. سلام علیکم. سلام علیکم. اسم شما چیه؟ من مصطفی هستم عزیزم. خیلی خوشحالم. من کاپیتان تیم العراق فوتسال و هستم کاپیتان دجله پاشکا اونجا. ایشون اینا هم تیم شما هستن، بازیکن‌ها هستن؟ اونجا هستم مدیریت. بیا اونجا همه بازیکن، هم ملت تیم عراق. بیا بفرما. خیلی خوش اومدید. بیا مهمان منه. شما گفتین که فارسی از کجا بلدین؟ من دستی گرفتم اصفهان، دانشگاه آزاد خراسان، خب فوق لیسانس. خانومت هم از اونجا؟ من بختیاری. خانومت بله. غذای مخصوصش هم ماهی کپور بود که به سبک سنتی عراق پخته میشد و ارائه میشد. بعد از شام نشستیم با ابراهیم یه گپ مفصل زدیم درباره سختی‌هایی که عراق و مردمش از زمان صدام تا الان کشیدن و آرامشی که بالاخره بعد از سالها بهش رسیدن. پیشنهاد میکنم این گفتگو رو توی ویدیوی اصلی عراق ببینید. دیگه وقتش رسیده که بغداد رو ترک کنیم و بریم سمت کردستان. ولی قبلش خواستم این نکته رو بگم که بغداد یه جای فوق‌العاده دیدنی و با صفای دیگه هم داره که متاسفانه تو این سفر وقت نکردیم بریم، به اسم جزیره بغداد. یه جزیره مصنوعیه که وسط رود دجله درستش کردن و تو شهر بازی ساختن. اما علاوه بر اون کلی رستوران و کافه و فعالیت‌های آبی داره و مهمتر از همه فضای دور همی گرم و صمیمی.
صبح روز آخرمونه توی بغداد، دیگه داریم فلنگو میبندیم بریم سمت اربیل کردستان. و گفتم حالا توی بالکن هتلمون هم یه نشونتون بدم. الان ساعت 7 صبح، این نمای منظره شهر رو داریم. بروسه هم که از ساعت 4:30 داره صدا میده و خلاصه اینم از منظره شهر بغداد از بالا. بریم که ببینیم اربیل کردستان که یکی از مدرن ترین جاهای عراق هستش چه شکلیه. امروز ابراهیم با یه تراک اومده دنبالمون. ماشینمون یهو عوض شد. اومدم من داشتم دنبال ماشینش میگشتم، بعد یهو از سرش از پنجره کرد بیرون، گفت دنبال کسی میگردی؟ بریم که با این ماشین ادامه ماجراهای عراقمون رو ببینیم. رسیدیم به مقصد اولمون برای امروز. اومدیم شهر باستانی آشور که پایتخت اولیه آشوریان بوده که یکی از بزرگترین قسمت‌های تاریخ خفن و تاریخ باستان عراق رو تشکیل میده، امپراتوری بزرگ آشوریان. اینجا دروازه شهر آشور رو میبینیم و شهرش از این ور وارد میشی، اون طرف دیگه این شهر رو میبینی که قراره بریم توش راه بریم تا اون آخرش که میرسیم به بازمانده یکی از این هرم‌ها. این جاده اولیه شهر آشوره، یعنی اون جاده اصلی شهر آشور. این سفیداست که الان آثارش رو میبینیم. ترک خورده. جاده 4000 ساله. اینجا یه سری از بازمانده های شهر قدیمش رو میبینیم، همش از زیر زمین پیدا کردن، خاطر همین الان وضعیتش اینه و همینجوری کلی روش کپای خاک و اینا هست. کلا همه این شهرهای باستانی ها اینجا اومدن بعدنا از زیر خاک پیدا کردن. اینجا آرامگاه سلطنتیشون بوده که الان روش اینا رو گذاشتن برای حفاظت بیشتر. Each like box we can say it was for about like people in the family, but the main one, if you see there, was for the king. Oh, okay. The main one is the big, which one? Yeah, the one. That one? Yeah. ببینیم کدومش مال شاه بوده. You see, even they put it in the middle of okay. یکی مال شاهه. and there is like more holes in the wall because they was putting this how we can say it, the gold and silver, everything like the same with Egyptian. When the king died, they put everything with him. Okay. طرفو با کلی طلا جواهر خاک میکردن. این ساختمونی که برای محافظتش درست کردن قبلا تمام دیوارهای شیشه‌ای داشته، میتونستی بری اون بالا، از بالا زیر پات این قبرستون رو ببینی. تو جنگ با داعش بمبگذاری که میکردن با پس لرزه های بمب تمام این شیشه هاش ریخته، بعدش هم دیگه نیومدن مرمت کنن. کلا هنوز خیلی عراق جا داره برای ترمیم چیزایی که توی اون جنگا، تو اون سالای جنگ با داعش و اینا از بین رفته. حالا رسیدیم به زیگورات یا معبد هرمی شکل آشور. این منسوب به خدای آشور که خدای اصلی آیین آشور بوده. تصویرش رو گذاشتیم تصورش کنید. راجع به این معبدهای هرمی شکل حسابی توضیح دادیم. یکی از نمادها و ساختارهای اصلیه که توی صحبت راجع به تمدن‌ها بهش استناد میشه. توی ایران چند تاش وجود داره، یه سریاش تو عراق وجود داره. حالا همینجا خواستم یه توضیح مختصر راجع به آشوریان بدم. قبلا البته مفصل‌تر راجع به تاریخ و تمدن عراق حسابی صحبت کردیم، ولی
طور خلاصه الان میخوام تکرار کنم، آشوریان خب بعد از اکدیان یه امپراتوری خیلی بزرگ توی عراق بوده، قلمروی خیلی وسیعی داشته، قبل از هخامنشیان بودن و جزء اولین امپراتوری‌های بزرگ تاریخ بودن. البته میگن که اکدیان اولین امپراتوری بشر بوده، بعدش آشوریان میان کلا قلمرو رو میگیرن. حالا همزمان بابلیا بودن که اونا هم باز خیلی امپراتوری معروفی بودن که آثارش رو دیدیم و اینا همیشه با هم دیگه جنگ داشتن. یه مدت آشوریا قدرت رو داشتن، یه مدت بابلیا قدرت رو داشتن و آخراش دیگه قدرت اصلی دست نیو بابلیا بود، بابلیا جدید که دیگه هخامنشیان میاد و قلمرو رو ازشون میگیره. حالا این آشوریان یه سری آثار خیلی زیبا و قشنگ داره که آدمو یاد آثار هخامنشی میندازه، ولی حتی از اونها هم قدیمی‌تره. توی شهر بغداد، موزه بغداد که رفتیم این آثار رو دیدیم، فوق‌العاده زیبا هستن، ولی توی پایتخت قدیمشون که الان اومدیم اون آثار وجود نداشتن. اون گاوای بالدار که محافظ قصرهای آشوری بودن، اونا همشون مال خرس‌آبادن که پایتخت بعدی آشوریان بوده. یعنی اول آشوریان یه پایتخت اینجا توی شهر آشور داشتن، بعدش رفتن خرس‌آباد که الان آثارش رو توی موزه بغداد میتونیم ببینیم، ولی الان خود اون شهر خرس‌آباد کاملا نابود شده. همچنین شهر موصول بعد از اینجا میریم ببینیم که پایتخت اصلی قلمرو داعشیا بوده که متاسفانه اونجا هم تمام اون آثار تاریخیش از بین رفته و میریم به اونجا سر بزنیم. اینجا الان در 1 ساعتی شهر موصول قرار داره. اون طرف هم رود دجله رو میبینیم. یکی از عوامل مهمی بوده توی تأسیس این شهر. ویژگی اصلیش اینه که خب طبعا یه شهر وقتی هست احتیاج به آب داره. اینا این شهر رو کنار رود دجله بنا میکنن و یه چیز جالبی که در موردش هست اینه که اینا اومده بودن از همین معبد تونل ساخته بودن زیر زمین به اون ور رودخونه دجله که اگه یه وقت دشمن حمله کرد آدما بتونن از این طرف فرار کنن، از اون طرف در بیان و دشمن سورپرایز بشه که چی شد، اینا یهو همشون کجا رفتن. از اون طرف دوباره برنامه‌های جنگیشون رو تنظیم کنن که اینا رو بیان بعدش دوباره شکست بدن. یعنی یه حالت استراتژیکی داشته که بتونن راحت خودشون رو دور کنن و برنامه‌ریزیاشون رو از نو انجام بدن. اینجا الان یه سری از ساختارهای قدیمی دیوارا رو میتونیم ببینیم. جنسش به این شکل، آجورای پت و پهن و غیره یک نواخت. اینجا میبینیم که کلا ساختار این معبد از خشته و کلا همه این زیگورات‌ها، معبدها توی کشور عراق همشون با خشت درست شده بودن در قدیم و یکی از دلایل اصلی که میبینیم مثلا اهرام مصر هنوز با ابهت خودشون پابرجان ولی این معابد اینجوری تخریب شدن، آب شدن، به خاطر اینه که اونا با مواد اولیه خیلی مستحکم‌تر درستشون کردن. ولی اینا میگفتن که معبد باید ساده باشه، چون که معبد جای عبادته، باید ساده باشه، حالت فروتنی داشته باشه و به خاطر همین با خشت درستشون میکردن. راهنمامون گفتش که این شهر آشور فقط همین قسمتی که الان بازمانداشو میبینیم نبوده، کل این مساحت اون طرفی که میبینیم تا اونور که دوباره برسیم به رودخونه تمامش جزء این شهر بوده. دلیل اینکه اون پایین این آثار رو نمیبینیم اینه که شهر لایه لایه بوده، این قسمت مرتفعش بوده. وقتی که سیل میاد تمام اینا میره زیر خاک و اون لایه های پایینی ترش الان اونجا همچنان زیر خاکه. اینی که بالاتر بوده رو راحت‌تر تونستن در بیارن و مثلا کشفش کنن در واقع. این هم یه نمای بهتر از رود دجله، یکی از 2 تا رود بین النهرین، دجله و فرات. قبل از اینکه بریم اربیل یه شب توی شهر موصل موندیم که از این شهری که پایگاه اصلی داعش بوده و نصفش توی جنگ با داعش نابود شده بازدید کنیم. سفر بهش تجربه بسیار عبرت آموز ولی غم انگیز رو در بر داشت. پیشنهاد میکنم ویدیوی کاملش رو توی کانالمون ببینید. اینجا فقط یه معرفی کوتاه از این قسمت سفر میذاریم. فقط باید بگم دلیل این که میشنوید ما توی این ویدیو موصل رو موصول تلفظ میکنیم اینه که توی انگلیسی موصول نوشته میشه و توی خیلی از کشورها موصول تلفظش میکنن. حتی راهنمامون هم چون ما خارجی بودیم توی صحبت با ما میگفت موصول. به همین دلیل ما فکر کردیم تلفظ صحیح عربیش همون موصوله. اینجا شهر موصول در کشور عراق، مرکز حکمرانی سابق داعش. شهر موصول همچنین پایتخت باستانی امپراتوری آشوریه، یکی از قدرتمندترین امپراتوری‌های اون زمان و داعش اومده اینجا رو بمبارون کرده. ببینین چه وضعیتی ساخته. امروز ما اومدیم از این منطقه بازدید کنیم و با سختی‌هایی که مردم اینجا کشیدن آشنا بشیم و
این شهر در حال بازسازی رو ببینیم. اینجا یکی از شهرهای فوق‌العاده پیشرفته عراق بوده که داعش میاد اینجا رو میگیره و 4 سال توی این شهر تحت کنترل محض داعش بوده. همه چی اینجا ممنوع بوده. یعنی اگه ریشتو میزدی شلاق میخوردی، اگه نماز نمیرفتی بخونی شلاق میخوردی، هر جور همه مدل تفریحاتی ممنوع بوده دیگه. همه چیز کلا اینجا ممنوع بوده به مدت 4 سال. خانوما اگه نقاب نمیذاشتن، از این حجابای کامله که فقط چشم معلومه نمیذاشتن، دستگیر میشدن. و این مردم که توی یک شهری که دانشگاه دوم برتر عراق داره و شهری که یه زمانی پایتخت آشوریان بوده، یه شهری با این همه ابهت زندگی میکردن، دچار چنین مصیبتی میشن. تجربه فوق العاده آموزنده ولی دلخراشیه و میخوایم بریم با هم دیگه ببینیم و دیگه این تجربه دلخراش رو داشته باشیم. بالاخره سفر همیشه تجربه های شاد و شیرین نیست. بعضی وقتا هم این تجربه های دلخراش مهمه برای یادگیری. امیدوارم که با ما همراه باشید و این تجربه برای شما هم آموزنده باشه. خب با موفقیت این مرز کردستان رو رد کردیم، وارد اربیل شدیم. حالا بریم که خیلی برای اینجا هیجان دارم، خیلی ازش تعریف شنیدیم. بقربانت بيم سوزي قانم ران بقربانت بيم سوزي قانم ران يرام ويران تداو تاباجن يرام ويران تداو تاباجن اي هريرو اقير برانا اي هريرو اقير برانا خنكم ببيتو دوسار قردانا اي دوس ببيتو مالم ويرانا. گشت و گذارمون رو توی اربیل شروع کردیم. اول از همه اومدیم یکی از بازارهای معروف اربیل. خیلی حس جالبی داره قدم زدن توی این شهر، یعنی واقعا حس ایرانو داره. همینجوری خیلی از کلمه ها رو میتونیم بخونیم و بفهمیم روی این مغازه ها. بیشتر راجع به این نزدیکی زبون هم قراره صحبت کنیم، ولی الان اصلا خیلی حس قشنگ و عجیبی بهم دست داده. به دوغ هم همون دوغ میگن، لبن نمیگن. آره، بازار زیرینگران، همون زرگران خودمون. اینم چایخانه قیردارانه. خیلی جالبه. بزرگترین تفاوتی که با نوشتار فارسی داره اینه که همه مصوت‌ها رو جدا می‌نویسن. مثلا اینی که ه دو چشمه فتحه هست، ا خونده میشه و این میشه هنار. سلام. اسمت چیه؟ آوش. باحال چایخونه‌اش. یکی از این چایخونه‌های معروفه. برای رفته بود. تزییناتی، چه عکسایی. چیه؟ سلامتی. You don't even like doing the act? رو دیواراش عکس همه آدمای معروفی که اومدن اینجا چای خوردن رو زده دور تا دور و حتی صدام هم زده. اون یارو که اون وسط لباس آبی پوشیده. سلام علیکم.
اینجا سیتادل اربیل یا به فارسی ارگ اربیله که در واقع میشه همین محلهای سکونت قلعه مانندی که دورش دیوارهای محافظ داره و این قدیمی ترین ارگ دنیاست که به طور پیوسته سکونت داشته. 8000 سال بالای این تپه مصنوعی آدم زندگی میکرده. با تعریف آسونگیرتری از تمدن میشه گفتش که اینجا تمدن 8000 ساله داره و خیلی جالبه که الان برای اینکه این پیوستگی حفظ بشه، چون داخلش خیلی قدیمی شده بود و میخواستن بازسازی کنن، باید تمام خانواده هایی که توی این ارگ زندگی میکردن و میآوردن بیرون که بتونن داخلش بازسازی کنن. ولی برای اینکه این پیوستگی از بین نره، یه خانواده رو گذاشتن اون تو که هنوز داره زندگی میکنه و بعد از اینکه بازسازی بشه بقیه خانواده ها رو برمیگردونن داخلش. کنارش هم یه دونه بازار داره که الان میریم با هم ببینیم. یه دستفروش دیدم که کلی از این دسته‌های نرگس، گل نرگس داشت. اینجا بهش میگن نرجس. 3 تاشو گرفتیم که 5000 تا شد، یعنی حدوداً 3-4 دلار. خیلی هم خوشبوه. عاشق این نرگسام. احلى تمر هندي يا چنده؟ 1000 دینار جانك 1000. سپاس. اینجا ما به تمر هندی بهمون داده بخوریم، خیلی خوشمزه است. عجب کباب خونه باحالیه. داخل این رستوران رو ببینید چند خوشگله. قهوه خونه است. اینجا یه سری بازمانده های دیوارهای قدیمی تر میبینیم. این تپه کلا لایه های مختلف تاریخ رو میشه توش دید، به خاطر اینکه گفتم که هر سلسله‌ای که اومده بازسازی کرده و یه سری از آثار قدیمی همینجوری به جا مونده تو گوشه کناراش. اومدیم اینجا یه لباس بگیریم و با این آقا آشنا شدیم. اسم شما چیه؟ نامتون؟ اسعد عمر. اسعد عمر. بازرگان. بازرگان بوده. دبی بازرگان. تو دبی بازرگانی داره. شیراز هم که رفته. خیلی جالبه، یعنی با اون که زبونشون فارسی نیست ولی یه جوری ارتباطه رو برقرار میکنیم دیگه. یعنی آره خیلی از کلمه هامون آره مشترکه. کلمه ها خب البته کردای عزیزی که دارن این ویدیو رو میبینن الان بهمون میخندن، میگن خب یعنی تا الان نمیدونستیم. آره میدونستیم ولی خب حالا اومدیم اینجا خیلی تازه داریم اینجوری از نزدیک تجربهش میکنیم و خیلی حس قشنگی داره. بعدش خب کردستان ایران که میری همه فارسی بلدن، اینجا میدونی که خب فارسی بلد نیستن ولی با همون کردی خودشون و فارسی ما داریم با هم دیگه ارتباط برقرار میکنیم و این خیلی حس جالبیه. اگه مشتاقید بدونید که چرا زبان فارسی و کردی انقدر با هم دیگه اشتراک دارن و همچنین بدونید که در طول تاریخ چه اتفاقایی برای کردستان افتاده که باعث شده الان توی 4 تا کشور مختلف تقسیم شده باشه، پیشنهاد میکنم ولاگ کاملتر اربیل رو ببینید، اونجا مفصلتر به این موضوع پرداختیم. حالا اومدیم پارک مناره مظفریه. یه مناره اینجاست که 700-800 سال قدمت داره. حالا بریم ببینیمش و راجبش توضیح بدیم. مناره مظفریه دوران شاه مظفر سلسله اتابکین ساخته شده 800 سال پیش. در واقع یک پادشاهی کوچولوتر زیر پادشاهی صلاح الدین بوده که بیشتر منطقه عراق کنونی رو در دست داشته، تقریبا همزمان با خوارزمشاهیان توی ایران. و این مناره برای یه مسجد ساخته بوده، یه مسجد بغلش بوده که دوران عثمانی اومدن این مسجد رو کامل خراب کردن که جاده بسازن، فقط مناره‌شو گذاشتن بمونه. و
بعدش هم این 50 متر ارتفاع داشته که 100 سال پیش یه دونه رعد و برق میزنه صاف وسط مناره و قسمت بالاییش کامل فرو میپاشه. یعنی شانس رو فکر کن چه رعد و برق دقیقاً زده وسط مناره تاریخی اربیل. اینم یه ویدیوی درونی از ارگ اربیل. با درون میریم بالا. حالا اومدیم کلبش بزنیم. اینجا رستوران معروف کله پاچشه. اینجا هم بهش میگن پاجه نوشته البته. پاجه قلعه اندلس. سلام علیکم. کله پاچه یا کله پاچه؟ کله پاچه. کردی هم کله پاچه است. کردی سروپه. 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 و عربی پاچه. عربی پاچه. عربی. پاچمونه. What is this one? لحم. لحم. گوشت. گوشت کله. بناگوشت. این یکی چیه؟ وش گوشت. وش گوشت. وش کله. مغز. زبان داریم؟ زبان اول زبان. کردی میشه اول زبان. زمان. اول زبان بس قط کن. بس قط. این چیه؟ اول روده. رووی. روده میشه رووی. بمبار. ریخراک. جالب بوده رو توش برنج ریخته. برنج و گوشت. این چیه؟ این داخلش چیه؟ برنج و گوشت. اینم برنج و گوشت. برنج و بیچه گوشت و بهارات. آها با بهارات. بسیار زیبا. تشکر. سپاس. سرچاو. روده میخورم؟ آره. ما روده میخوریم؟ چقدر ببین ولی زیاده ها. رودهشو توش برنج کرده. هم سرخ شدهشو گذاشته هم آبپزشو. اینم قیمتاشو نوشته. 3 نفرش 45,000 تا بود. برزی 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 نیم درست که شنیدم نه شک کن بابا میترسی. ببخشید اشتباه گفتم. حالا اومدیم پارک سامی عبدالرحمن، یکی از جاهایی که ملت میان برای راه رفتن و همجوری لذت بردن از طبیعت. خیلی هم ماشین جلوش پارک بود، اصلا جا پارک پیدا نمیشد. تو خیابونم همه پارک ممنوع ماشیناشونو گذاشته بودن. بریم ببینیم واقعا پارکش انقدر شلوغ هست یا ماشینا الکی اینجا پارک کردن.
پرگلیم متفرسی هر جیم و که سربانیم صبرشان. حالا همین جوری دیدیم روی نقشه شهری هست یا یه منطقه هست به اسم نوروز، گفتیم بریم یه چرخی بزنیم ببینیم چه شکلیه و اینجا یه محله معمولیش چه شکلیه. خوش بزنی وران عزیزم تو گل کمی چند خوش بزنی وران عزیزم تو گل کمی لنو باغچه کی هنران عزیزم تو گل کمی لنو باغچه کی هنران عزیزم تو گل کمی لنو باغچه هنران لنو باغچه هنران لنو باغچه هنران لنو باغچه هنران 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 عزیزم تو گل کمی عزیزم تو گل کمی. حالا اومدیم زندگی شبانه اربیل رو توی خیابان اسکان تجربه بکنیم. اینجا پر رستوران و مغازه و غذا خیابانی فروشه. خیلی هیجان انگیزه. من تا حالا ندیده بودم باقلا رو یا باقالی رو سرخ کنن. چیکار میکنن؟ سرخ میکنن دیگه. نه آبپز میکنیم، همیشه تو ایران آبپز میکنیم. من این شکلی ندیده بودم. ما هم یه دونه از این باقلاهای خیلی خاص گرفتیم. شیرازی ها میگن باقله، واسه منم دیگه به باقلا عادت دارم. چقدر باحال شده. واقعا عالیه. خیلی خوبه. ما تازه فهمیدم که ما یه عمر اینو داشتیم اشتباه میخوردیم. پوستش هم میتونی بخوری. اینجا چه چایخونه باحالیه. اونجا داره میده. وای چه بامزه است. خیلی چایخونه دور همیه باحالیه، ولی بازم زنا نیستن. آره مردم اومدن اینجا رفیق بازی. خیلی پاتوق تخمه خوری و چاییه. از اینا دیگه تو ایران من ندیده بودم. یه مکانی باشه که فقط تخمه بخوری و چایی. خیلی جذابه. تند همه مشغول تخمه خوردنن.
بلیز آتیش نیست، بلیز تخم خوریه. You don't speak Farsi, no? فارسی کوچک بلدم. نه کوچک بلدی؟ کوچک بلدم. بسیار عالی. اسمت چیه؟ اسمم احمد. احمد. من حسینم. خوش وقت. قربان کاغذ. What do they do here? It's just for drinking tea and eating تخمه? Yeah. Okay. Spending time with my colleagues. Okay. So is this a popular spot? I think so. It's very popular. You know, the vibe, the fire, the things, the tea. Very The nice. popping things. But why don't we see many women in this street? But there's women here. There's family places over here, but mostly it's all men. خیلی خوشوقتم. بعداً فهمیدیم این خیابون اسکان کلاً معروفه به خیابون پسرونه و برای تجربه زندگی شبانه واقعی که خانوما هم حضور داشته باشن باید بری قسمت مدرن شهر اربیل. یه جا هست به اسم امپایر ورلد که یه مجموعه مسکونی، رفاهی و تجاریه که به عنوان یکی از پروژه‌های بزرگ ساخت و ساز مدرن جوایز بین‌المللی گرفته. نزدیک همین امپایر ورلد یه منطقه دیگه هست به اسم دریم سیتی که اونم یه مجموعه مسکونی رفاهی مدرن دیگه است که شب‌های زنده‌ای داره. برای تجربه میخانه ها و رستوران بارهای اربیل منطقه انکاوه جایی هست که تمرکز اصلی اینجور جاها رو داره. تو خود خیابوناش هم خیلی وقتا برای جشن‌های عمومی برنامه‌های باحالی دارن و شلوغ و زنده میشه. ما هم برای شب یلدا رفتیم یکی از بار رستوران‌های منطقه کوران انکاوه به اسم کازیوا لوکسوس که این جنبه از زندگی شبانه اربیل رو هم تجربه کنیم.
صبح روز بعد رفتیم که طبیعت کوهستانی کردستان میان رشته کوههای زاگرس رو ببینیم. من وقتی ایران بودم متاسفانه این تجربه رو نداشتم و خیلی مشتاق بودم که این تجربه رو به دست بیارم و بالاخره این طرف مرز توی اقلیم کردستان این فرصت برامون پیش اومد. فقط اینو باید بگم که ما اول رفتیم شهر آکرک، ولی چون توی نقشه اسم عربیشو نوشته اغره، توی این ویدیو میشنویم که ما هم میگیم اغره، ولی بعداً فهمیدیم که تلفظ درست کردیش آکره هست. الان تو جاده شهر اربیل به اغره هستیم. یه جا وایسادیم سر راه توی جاده برای استراحت. ببینین چه استراحتگاه وسط جاده جالبی داره. پرچم بزرگ کردستان با کلی رستوران و چایخونه و دستفروش و همه چی. خیلی فاز استراحتگاه بین جاده ایران رو داره برام. قشنگ سیستم ایران که این اتوبوس‌ها می اومدن وسط جاده وای میستادن میرفتیم پایین برای استراحت، همون مدلیه قشنگ. خدای این بوقلمونا رو ببینین جون میدن برای حلیم. آره چقدر گندن. آره بکس ریختن اینجا انار بخرن ها. انارش خوبه. آره اینا دیگه کم کم دارن شترمرغ میشن انقدر گندن. وای من بوقلمون به این گندگی ندیده بودم تو زندگی. اوه فرار کرد. آجی بوقلمونت رفت. ادامه میدی چیزای جدید پیدا میکنی. این دفعه رسیدیم به ماهی فروشی. ای سلام علیکم. کرد هستی؟ عربی. What's your name? Ahmed. Hussein from Iran. Nice to meet you. اسمت چیه؟ اسم شما؟ اسمت نامت؟ حسین؟ حسین؟ منم حسین. چی؟ ترکی نه عربی؟ نه ایرانی فارسی. شکر میریزن. دیابت نگیره. قشنگ یک سوم ظرف شکره. چند شد؟ چند؟ بفرم لطفا. هزاره معموله. چرا؟ ببخش. پرشین اکسپلورر. راستی آخرم از همون پول نگرفت. من دوربینو بستم که برم راحت‌تر باش چونه بزنم، آخرش هم نگرفت. تازه خیلی هم ارزونه. اینا معمولا 2 تا چای میدن 1000 ولی حساب نداره. ایرانی. What's your name? My name is Ali. Ali. Hussein. Nice to meet you. خانمي سروين بصايا شماي باري وصايا خانمي سروين بصايا شماي باري وصايا خانمي لراي والارا هردو شاوي خمارة خانمي شرزي وسطكم من يا نظارك الهر من يا نظارك الهر رسیدیم به شهر اغره که داستان خیلی جالبی داره این کوه و شهرش هم که فوق‌العاده زیباست. حالت پلکانی داره، یکم شبیه ماسوله است.
کردستان عراق مراسم بزرگ و خیلی مهمی هستش و حتی تو کل کشور عراق نوروز یه تعطیلی رسمی حساب میشه و حالا اینجا شهر اغره است که ما اومدیم و بزرگترین برنامه نوروزی همیشه توی کل کشور عراق اینجا برگزار میشه. دلیلی که توی این شهر جشن نوروز انقدر بزرگه اینه که یه افسانه‌ای دارن که میگن داستان ضحاک و کاوه آهنگر اینجا اتفاق افتاده. میگن که قلمروی ضحاک محل اصلی حکومت ضحاک قلعه بوده بالای این کوه توی شهر اغره توی کوههای زاگرس. اونجا بوده که کاوه آهنگر آدما رو میبره ضحاک رو شکست میدن و بعدش یه آتیش میگیره بالای اون کوه و از اون روز نوروز اتفاق میفته. یعنی نوروز دقیقاً میشه روز شکست دادن ضحاک که میریم به سمت زندگی جدید و دوران جدید و به این میگن اولین نوروز تاریخ طبق این افسانه. دقیقاً موقع نوروز که هست میان به نماد کاوه آهنگر کل این کوه آتیش به دست طی میکنن و میرن اون بالا این آتیشا رو علم میکنن و فوق العاده مراسم باشکوهی نوروز. اگه بیای اینجا کل این شهر تمام این خیابونا پر آدمه. خب حسین دیگه داره میره بالای کوه و من و ابراهیم میمونیم توی یکی از این رستوران‌های خانه‌دان و دیگه منتظرش خواهیم مون تا برگرده. من میرم که مسیر کاوه آهنگر رو طی کنم. کلی هم برنامه داریم امروز و سریع برم بیام که به بقیه برنامه‌مون هم برسیم. خب اینجا دیگه شهر تموم شد. این مسیر کوهستانیه که کاوه آهنگر طی کرد که بره بالا برسه به قلعه ضحاک و مردم رو از این شهر پلکانی این پایین همه رو جمع کرد علیه ضحاک متحد کرد. اومدن دم ورود به این مسیر کوهستانی جمع شدن و حملهشون رو شروع کردن و نوروز که میشه توی شب کل این مسیر آدما جمع میشن مشعل به دست به نماد کاوه آهنگر میان این مسیر کاوه رو طی میکنن و میرن قلعه ضحاک رو فتح میکنن. واقعا منظره دیدنیه. کل این مسیر رو طی کردم ولی واقعا به نفس افتادم. بالاخره رسیدم به بازمانده های قلعه‌ای که نسبت میدن به قلعه ضحاک. حالا نمیدونم داستان ضحاک تا چه حدش واقعیت داره ولی خیلی جالبه که این قلعه هزاران سال قدمت داره در این حد که دقیقاً نمیدونن کی و برای چی ساخته شده و به احتمال زیاد حداقل داستان این که یه حاکم ستمگر اینجا بوده و مردم از اون پایین از اون شهر پایین هجوم میارن و میان انقلاب میکنن داستان واقعی هست. البته اینا هم باید بگم که این داستان ضحاک به یه روایت دیگه نسبت داده میشه به کوه دماوند ولی به یه روایت دیگه نسبت داده میشه به کوههای زاگرس که طبق این روایت قلعه‌اش اینجاست. ولی خب کلا تعبیرهای مختلفی از داستان وجود داره و دیگه انقدر دهن به دهن شده که دیگه اون ریشه واقعیش دقیقاً مشخص نیست. ولی این که کردای اینجا نه تنها به ضحاک نسبتش میدن بلکه به آغاز نوروز هم نسبتش میدن خیلی اینجا رو برای من جالب میکنه. این خره صاحب نداره؟ هیچکی نیست. این سخنرانی نماز جمعهش هم خیلی حس و حال کاوه آهنگر رو برام تداعی کرده چون انگار قشنگ وایستاده اونجا داره سخنرانی میکنه مردم رو اجیر میکنه میگه ما باید بریم ضحاک رو از بین ببریم شکستش بدیم و میاد همه رو وارد این مسیر میکنه. چه خونه قشنگی درست کرده اینجا. من برگشتم پایین توی مسیر برگشت داشتم گم می شدم همجوری برای خودم رفتم پایین یا دیدم دارم میرسم کنار مسجد
شانس آوردم که رو نقشه تمام خیابوناشون قشنگ مشخص بود، تونستم راه درست رو پیدا کنم برگردم به این قسمت شهر که رستورانا و کافه ها هستن و نیکاینا هم اینجا منتظرم. این رستورانش خیلی قشنگه. حالا برم فیلم بگیرم. سلام علیکم. نمیدونم حالا نیکاینا اینجا یا نه، ولی من خواستم حداقل دیده باشمش. Oh, hello. How are you? ما از وقتی که نشستیم مسجد همه از هنوز داره صحبت نماز جمعه است آخه. ولی چیزی که جالب بود این بود که برای من شبیه این بود که کاوه آهنگر داره سخنرانی میکنه، مردم رو جمع میکنه برن حمله کنن به ضحاک. اینجا هم تزیینات سنتی خونه های این روستا رو بازسازی کردن که بتونیم بیایم و حس و حالش رو بگیریم. خیلی هم بزنیم. اینم یه عکس قدیمی تر از نمای این روستایی که الان رفتم توش قدم زدم. ناسم هوال بينيرا الخوة ناسم هوال بينيرا اي هليلو ابير برانا اي هليلو ابير برانا تنكر ببيتون دو سار قردانا اي دوس ببيتون مظلم مرانا رسیدیم به یکی از آبشارهای زیبای کردستان به نام آبشار کلی علی بیگ. بریم با هم آبشار رو ببینیم قایق هم بهمون میده یا نه. ورودیش هم 1000 عراقیه. این فصلی که ما اومدیم نمیدونم قایق مایق باشه یا نه. خدایش باید اینجا کلی قلیونی میزدن. قبول دارین یا نه؟ تو کامنت ها بهمون بگین. میتونستن از این تختا بزنن که چای سرو میکنن. میتونستن یه دربند در بیارن از این فضا ولی در نیاوردن. یه اسکناس 5000 تایشون هم دقیقا همین عکس آبشار رو گذاشتن پرینت کردن. خیلی باله. چون آبشارهای دیگه شون انقدر صاف نمیاد پایین، یعنی آبشار دارن بازم ولی بقیهش مثلا یکم حالت رودخونه آبشار داره. حتی راهنمامون میگفت واسه همین این انقدر برجستگی داره که روی اسکناس هم چاپش کردن. اینجا تابستون پر آدمه، میان اینجا پیکنیک میکنن، آلاچیق زدن که ملت همجوری بیان استفاده کنن. ولی الان به خاطر اینکه توی فصل سرد اومدیم خبری نیست. این چشم انداز کوهستانی برای من که خیلی جذابه. حیف که هوا یه ذره مهیه، زیبایی واقعیش دیده نمیشه. فصلش هم که زمستونه اضافه میکنه به این قضیه. من پریدم این ور که فیلم بگیرم. این ابراهیم بهم چراغ سبز داد.
آبشار دومی که اومدیم آبشار بیخاله که البته راهنما اینو آبشار حساب نمیکنه ولی خیلی خوشگله. بعد چقدر هم حال و هوای دربندو داره. اون پایین ملت دارن ذرت میزنن برک، چای مایی و قلیون اومده به راهه و اینجا ما یه لواشک میبینیم. به اینجا اصلا عالیه. چه فاز باحالی داره. خیلی جذابه. این از اون یکی بیشتر به من حال میده. آره واقعا. خیلی خوبه. بریم پایین. زیاده نه؟ میخوای؟ مشکله. آخ دلتون نخواد ولی ببین ترشک ها رو. دهنم آب افتاد بدجور. آخ اصلا مگه میشه اینجا دربند نباشه؟ اگه دربند نیست از کجاست؟ خب اینجا بهمون یه شیرینی داد. What's the name؟ اسمش اسمه؟ ستاتی. ها بخوریم ببینیم چجوریه. خوبه؟ به من که بادام داد. تعالی. نه فقط به تو شیرینی داد. بادام بزن. بادام. مزه است. چقدر خوبه بادامش. از دره راواندوز که یه آبشار از این ته میتونیم ببینیم. بزرگترین دره کشور عراقه، واسه همین خیلی معروفه و پرچمای کردستان هم همینجوری زدن این ور اون ور. چه آبشار کوچولوییه. دیگه وقت غذا شد بالاخره، بارون هم داره میاد. اومدیم اینجا یه رستوران نیمه طبیعی سنتی، خیلی فضاش قشنگه. این وسطش هم یه رودخونه مصنوعیه. از اول نیکا عکساشو دیده، هی میگه بریم بشینیم کنار رودخونه غذا بخوریم. این راهنما میگه رودخونه نیست، بعد دوباره نیکا میگه بریم بغل رودخونه بشیم، ولی واقعا اسهال رودخونه داره. این یکی چیه؟ اینم از کباب من. اوه چقدر زیاده. خیلی آره. کرک و پرم ریخت. یه دونه هم کافی بود برای دوتامون. اینم از ذوقای خوشگله بود. این شب آخر ما بود تو اقلیم کردستان و همچنین توی عراق. فردا صبحش دیگه رفتیم سمت مصر که ویدیوهاشو قبلا توی کانالمون گذاشتیم و ویدیوی خلاصه‌شو هم مثل همین ویدیوی عراق به زودی میذاریم. فقط قبل از تموم کردن این ولاگ خواستم یه نکته دیگه راجع به اقلیم کردستان بگم. ما واقعا وقتمون کم بود توی اقلیم کردستان. ای کاش که حداقل یه هفته دیگه هم اینجا بودیم و میتونستیم بریم به شهر سلیمانیه
و همچنین به دوهوک در شمال اقلیم. واقعا باید یه بار دیگه برگردیم و به این مناطق هم سفر کنیم، به خصوص سلیمانیه که خیلی تعریفش شنیدیم، هم از لحاظ مردمش که فوق‌العاده باصفان، هم زندگی شهری و شبانش که مثال زدنیه و طبیعت زیباش که میگن خیلی بیشتر از جاهایی که دیدیم آدمو یاد کردستان ایران میندازه. منطقه دوهوک هم که یه سد و دریاچه فوق‌العاده زیبا داره که خیلی دوست دارم در سفر بعدی ببینم. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشین. به زودی با ویدیوهای بیشتر در کنارتون خواهیم بود.